سلام به همگی، به مکاتک خوش اومدید. من محمد کاظمی هستم و با یه ویدیوی دیگه درباره هوش مصنوعی اومدم که در خدمتتون باشم. این روزا تب هوش مصنوعی خیلی داغه و صحبت‌های خیلی زیادی رو میشنویم از شرکت‌های زیادی که از هوش مصنوعی توی ابزارهاشون استفاده میکنن تا مخاطبینشون رو تحت تاثیر قرار بدن. ابزارهای خیلی زیادی تو این زمینه وجود داره، از دستیارهای هوش مصنوعی گرفته تا چت بات‌ها، ایمیج جنریتورها و حتی ابزارهایی که واسه ما کد نویسی میکنن، مقاله نویسی میکنن و خیلی تعدادشون زیاده. ما امروز میخوایم بریم سراغ یکی از ابزارهایی که در واقع میشه گفت مدت زمان زیادی منتشر شده ولی با آپدیت آخرش میشه گفت طوفان به پا کرده. این هوش مصنوعی چیزی نیست به جز دال-ای، محصولی از شرکت اوپن ای آی که چند سالی هستش که منتشر شده. نسخه 2 این هوش مصنوعی چند سال پیش منتشر شد و در واقع قبل از نسخه 3 چت جی پی تی در دسترس قرار گرفت و همین الان هم توی سایت اوپن ای آی میتونید به صورت رایگان از اون استفاده کنید. حالا ما میخوایم امروز یه کار خیلی جالب انجام بدیم. من میخوام که بیام و از دال-ای 3 که جدیدترین محصول اوپن ای آی استفاده کنم و یه سری دستورهای مشخص که یکی هستن رو به دال-ای 3 و دال-ای 2 بدم. تصاویری که باش جنریت میشه رو با هم دیگه مقایسه کنیم و ببینیم که کدوم بهتره. من خودم قبلا این دستورات رو امتحان نکردم و اولین بار هستش که با شما میخوام این دستورات رو امتحان کنم و واسه همین واسهش هیجان دارم و میخوام ببینم که در واقع چجوری میتونه این عکس هایی که من بهش توضیح میدم رو جنریت کنه. خب بدون فوت وقت میریم که ادامه ویدیو رو توی لپتاپ با هم دیگه دنبال کنیم. خب ادامه ویدیو رو اومدیم داخل کامپیوتر بگیریم. الان شاید تعجب کنید که چرا قسمت اول ویدیو شب بود الان صبح. من قسمت دومش رو نتونستم در واقع همزمان ضبط کنم و موکول شد به فرداش. حالا میخوایم چیکار کنیم؟ ما الان داخل کامپیوتر میخوایم با در واقع 2 تا ورژن مختلف از دال-ای کار کنیم. من اسکرینم رو شیر کردم و شما تو ویدیو اسکرین رو میبینید کامل به صورت بزرگ. ما اینجا یک نسخه از چت جی پی تی رو داریم که من بزرگم نسخه دال-ای چت جی پی تی رو داریم که روی دال-ای 3 به صورت بتا تنظیم شده. یک نسخه از دال-ای 2 رو اینجا داریم و من برای اینکه پرامپت هارم براتون بیارم، این پرامپت هاییه که ما میخوایم وارد کنیم داخل دال-ای تا بهمون نتیجه بده. واسه اینکه متوجه بشیم هر کدوم از این پرامپت ها چی میگن، من یه تب ترنسلیت هم اینجا گذاشتم که اول وارد ترنسلیت وارد کنیم، فارسیشو بهمون نشون بده و بعد داخل دال-ای ها اون نمایش بدیم. من قبلا این پرامپت ها رو امتحان نکردم، حالا بریم با هم دیگه ببینیم که چجوری در میان. با اولیش شروع کنیم. تو این پرامپت گفتیم که کتاب کمیک استریپ بسازه، یک کمیک استریپ با حضور یک ابرقهرمان به نام سولار فلیر و یک شرور به نام دارک شادو ایجاد کنم. حالا ما میخوایم این پرامپت رو دقیقاً که من کپیش کردم داخل هم دال-ای 2 و هم دال-ای 3 قرار بدیم، ببینیم چجوری میشه. اول داخل دال-ای 3 قرار میدم و این الان شروع کرد به ساختن و بعد داخل دال-ای 2 هم قرار میدم که البته من تیکه اولش رو نمیخواستم بردارم. اینجا یه اصلاحیه باید بزنم. من میخوام فقط این تیکه متنش رو بردارم. حالا سیو کنیم و از اول درست کنم. خب اینم از من واسه این که ویدیو خیلی طولانی نشه این تیکه های مکسش رو توی در واقع پرامپت های بعدی کات میکنم و فقط میرم روی اون نتیجه که شما بتونید نتیجه رو ببینید. الان اینو کات میکنم و نتیجه رو نشون میدم. خب میبینیم که اولین پرامپت رو توی دال-ای 3 داریم، برامون درست کرد یه کمیک استریپ از یک ابرقهرمان به نام سولار فلیر و یک شرور به نام دارک شادو. حالا میریم دونه دونه تصویرش رو نگاه کنیم. این قهرمان ما سولار فلیره، این دارک شادوه، این حالت کمیکشه
اینم جلد کمیکشه. Dark Shadow Your چی؟ Reign of Darkness Earns نمیدونم چی میشه Now. نمیدونم، شاید یه چیز شبیه این که مثلا دیگه شرارت تاریک تو اینجا تمام میشه. فکر کنم یه چیز شبیه این میشه معنیش. بریم ببینیم توی نسخه 2 چیکار کرده. داخل نسخه 2 میبینی که این اینجوری درست کرده. این حالا مثلا فکر کنم مثلا سولار فلره اینجا، این دارک شادو باید باشه. خیلی ابتداییه. داخل نسخه 2 خیلی میبینیم که یه چیز اصلا خیلی عجب و غریبی درست کرده. و فرمان بعدی یه مووی پوستر میخوایم واسمون درست کنه که اینجا وقتی بزنیم میاره که یک پوستر فیلم برای یک فیلم ترسناک با عنوان پژواک‌های خالی از سکنه ایجاد کنه. Echoes of the Haunted. حالا ما همینو اینجا وارد میکنیم تا ببینیم که هر کدومش چی درست میکنه. خب میبینیم که واسمون یه دونه در واقع تصویر درست کرد. Here's a movie poster for a horror movie Echoes of the Haunted. I was only able to generate one poster due to the content policy restriction. I hope you find it captivating. میگه که به خاطر اینم هست، میگه به خاطر در واقع ریستریکت پالیسی من بیشتر از یه دونه پوستر نتونستم درست کنم. حالا این جدید اضافه شده به کلن چت جی پی تی. میگه که حالا اون یه سری اخطارهای کپی رایته. این پوستری که واسه ما درست کرده و خیلی انصافا خوب درست کرده. حالا بریم مال دو رو نها کنیم ببینیم این چه جوری ساخته. خب میبینیم که این همچین پوسترهای خیلی جالبی نتونسته درست کنه. نه خیلی جالب نیستن این پوسترهایی که این درست کرده. اصلا شبیه فیلم ترسناک هم نیستن. بریم برای سومین خط فرمان. یک در واقع کاور کتاب میخوایم ازش واسمون درست کنه. نوشتیم طراحی جلد کتاب برای یک رمان کمدی عاشقانه با عنوان عدم تطابق در منهتن. ببینیم چی کار میکنه اینو. من فرمانهای خوبو گذاشتم واسه آخرا، پس اگه میخواید به چیزای هیجان انگیزش برسید وایسید تا دستورات 5-6 به بعد. خب ببینم واسمون درست کرد. خیلی یکی قشنگ درست کرده. این حالا بزرگ نمیشه، من اینو دانلودش کنم به بزرگش کنیم ببینیم چه جوری درست کرده واسمون. این تصویر رو شما بخوام ببینید یکم چیکار کنم شما ببینید کوچیک‌تر از این نمیشه کرد. این تصویر رو بالای صفحه رو شما نمیتونید ببینید. اینو کوچیکش کنم الان نکنید شما این تیکه رو باید بتونید ببینید. خیلی جالب درست کرده. دومیش از اولیش هم قشنگ‌تره. خیلی توی متنش دقت نکرده ولی متنش هم میشه اصلاح کرد، یعنی به یه ذره دستورات رو تغییر بدیم متن هم اصلاح میشه. داخل دومی ببینیم چی درست کرده واسمون. به پای اون نمیرسه ولی اینم بد نیست، خوبه. به پای اون نمیرسه، نزدیک اونم نیست ولی خیلی هم افتضاح نیست. بریم سراغ
دومی مثل چهارمین فرمان. ازش میخوایم که یه لوگو واسمون دیزاین کنه، ولی یه لوگو واسه کجا دیزاین کنه؟ یه لوگو واسه مکاتک دیزاین کنه. ازش خواستم که یک لوگو برای چنل یوتیوب مکاتک درست کنه. خب واسمون آماده کرد. خیلی جالب نیست. لوگوهای بهتری من باش دیزاین کردم. حقیقتشو بخوام بگم امروز اصلا یه مقدارم افت کرده کیفیت درست کردنش، نمیدونم چرا، ولی من این لوگوهای خیلی بهتری با این درست کردم. الان چنل آرت مکاتکا اگه نگاه کنید من با همین دیزاین کردم. بعد واترمارک رو نگاه کنید پایین ویدیو که از اینجا بخوام بگم یا این ور میشه یا این ور میشه. این کوچولوه اونم با این دیزاین کردم. این خیلی جذاب نبود، اصلا جذاب نبود. دوستم اینجا رو ببینیم. این هم که اصلا شبیه لوگو نیست. نه من راضی نبودم. امروز لااقل راضی نبودم. خیلی بهتر از اینا باش در آورده بودم، ولی از این راضی نبودم. بریم سراغ اینفوگرافی. گفتم یه بزنم واسهتون داخل اینجا. گفتیم یک اینفوگرافیک درباره تکامل تلفن‌های هوشمند درست کن. اصلاح کن، بزرگش کن. اینو بیام اینجا و اینجا قرار بدم و این هم اینجا. بریم ببینیم چی درست میکنم. اینفوگرافیک حالت یک مپ درباره تکامل درست کن که البته این به یکی از ویدیوهامون هم مربوطه. یه ویدیوی بلند حالت رادیویی واسش داریم که به زودی منتشر میکنم. شاید این ویدیو رو نهایت منتشر کرده باشم، نمیدونم، ولی این مربوطه. خب اینم واسمون درست کرد. توی این به طرز در واقع جالب انگیزی بهتر عمل کرد نسبت به قبلی ها. اینفوگرافی جالبی درست کرده. 900 حالا تاریخاش مثلا دقیق نیست، مثلا چیزی هم که هست دقیق نیست، ولی خب یه مپ نسبتا جالب بود که 1980 فرست موبایل فون که درسته 1984. حالا خیلی واردش میشم توی ویدیویی که قرار بسازم بهتون میگم. ولی اولین موبایل فون واسه همون 1984. این از اونم قشنگتر درست کرده. آجر این قشنگ بود. ارلیز 20. این که داستان داره که چرا آجر گذاشته اینجا و بازم توی همون ویدیویی که قرار بذارم 100% برید، جالبه، ببینید. اگه موقع پخش این ویدیو اونم گذاشته بودم برید ببینید، خیلی جالبه که چرا اینجا آجر گذاشته و اینکه دوربین ها کی وارد گوشی های موبایل شدن و سیر تکاملیشون. از این خوشم آمد، این جالب بود، چیز قشنگی بیرون داد. ببینیم اینجا چیکار کرده. نه خوب نیست. هدفم از اینکه توی داله 2 امتحان میکنم میدونید چیه؟ هدفم اینه که شما یه دیدی داشته باشید که بین 2 تا ورژن چقدر میتونه تغییر ایجاد بشه. ورژن 2 این هوش مصنوعی چقدر با ورژن 3 مثلا متفاوته و چقدر بهبود پیدا کرده و احتمالاً این تو ورژن 4 یه چیز خیلی عجیب و غریبی بشه. نمیدونم حالا برنامه‌شون که مثلا دالی 4 رو میخوام بدم بیرون یا نه. 100% که میدن، ولی خب خبری ازش نیست، ولی مطمئنا خیلی تغییر میکنن. ما بریم سراغ
ششمی گفتیم که یک آرکیتکچر دیزاین برای یک ویلای لاکچری درست کنم. طراحی معماری یک ویلای لوکس. خب اینم درست کرد. واو خیلی خفن شد. اصلا این برگام عجب چیزی درست کرد. حقیقتا توی هیته دیزاین این یه چیز خیلی عجیبیه. ببین چی درست کرد. این دیزاین واقعا فکر کنم مثلا دیزاینرهای خیلی حرفه‌ای هم یه همچین دیزاینی رو مثلا یکی دو هفته‌ای باید روش فکر کنن که بتونن بسازن. این دیزاین مدرن خیلی من دوستش دارم. خیلی قشنگ شده. واقعا خیلی قشنگه. اینجا نکنید یه چیز خوبی هم که هست اینه که پرامپتی که این خودش این تصویر رو میسازه پرامپتش هم جنریت میکنه و میگه که من چی بهم بدی میتونم اینو بهبود بدم. اینو میتونید کپی کنید و توی بعدی پیست کنید که مثلا تغییرش هم بدید. الان قابلیت ویرایش هم بهش اضافه شده. مثلا بگید که دوست دارید مثلا چی رو تغییر بدید، چی رو بیشتر کنید، چی رو کمتر کنید. اینجا واسه دومیش ببینیم چی درست کرده. عملا هیچی، یعنی فقط صرفا اومده یه سری عکس رو به هم چسبونده و گفته که این ویلا تحویل شما. و واقعا اینجاست که قدرت بین دو تا ورژن رو میشه تشخیص داد. این کجا، این کجا، جفتش هم یه فرمانه. اصلا یه چیز عجیبیه. و جالبه بهتون بگم حتی هوش مصنوعی میدجرنی نمیتونه به این خوبی بسازه. میدجرنی از نظر تصویر سازی شاید قدرتمندتر باشه، ولی از نظر درک زبان طبیعی و تحلیل در واقع اون زبان متنی به خوبی دال-ای نیست. یعنی چت جی پی تی خودش چون یه بانک بزرگ اطلاعاتی از در واقع کلمات یک لارج لنگویج مدل خیلی قویه، به خاطر همون دال-ای هم چون پشتش یه بخشی از این رو داره خیلی قدرتمندتر شده توی فهم اون زبان متنی و خیلی این توش تاثیر گذاشته توی این که بتونه تصاویری با این دقت بهمون بده. ما هر چقدر بیشتر توصیف کنیم توی دال-ای میتونیم نتایج خیلی بهتری بگیریم، ولی توی میدجرنی این نیست این شکلی. یعنی تو هر چقدر هم توضیح بدی بازم یه جا رو میزنه خراب میکنه. توی دال-ای حتی میتونی متن و دقیق همونی که میخوای بگیری، ولی توی میدجرنی اصلا متن فایده نداره. هر چقدر هم بهش بگی فقط بهتره بزنی مثلا نان تکس که توی عکس هیچ متنی نباشه. حالا بریم توی دستور بعدی ببینیم چی داره واسمون. دیزاین پست فور گیمینگ لپتاپ. طراحی پوستر تبلیغاتی برای لپتاپ گیمینگ. اینجوری بنویسیم. اینجا بزنیم. من اینو خیلی خودم دوست دارم و امتحانش نکردم، ولی واسه من خیلی جذابه که ببینم یه پوستر تبلیغاتی واسه لپتاپ گیمینگ رو چجوری طراحی میکنه. خب درست کرد. عالی. ببین عالی، خیلی خوبه. حالا این الان اینجا من میزنم چون تصویر این شکلیه خیلی خوب نمیتونه بسازه. حالا میتونیم بهش بگیم این تصویر رو توی چه رزولوشنی هم بسازه ها، ولی خیلی خوبه. شاپ ناو اینو احتمالاً می‌خواست بزنه بای ناو، منتها آر زده اشتباهی. بهش بدی میتونه اصلاح کنه. الان این متن‌ها رو از خودش اضافه کرده، ولی خیلی خوبه. شبیه لپتاپای این آرم مال اگه اشتباه نکنم HP، ولی خب لپتاپش شبیه مال ایسره. حالا دقیق میتونی بنویسی که چی میخوای و چی نمیخوای واسه بسازه. این الان خیلی خوبه. حالا ببینیم دویش چی کار کرده. خب طبق معمول انتظار خاصی نمیشه. این واسه نه دستاش شبیه دستای سگاست. نه ولی این حالا شاید لپتاپش اصلا مشخص نیست، ولی این اصلا ببین اصلا یه چیز عجیبیه.
از خیلی خوبه درست کرده. تغییر یه ذره بهش برسی خیلی چیزای بهتری بهت میده. بریم فرمان بعدی رو امتحان کنیم ببینیم چیه. گفتیم یه کاور مگزین درست کنه واسه در واقع طراحی جلد مجله برای مجله تناسب اندام. خدا رحم کنه اینو میخواد چی درست کنه. اگه یه چیز بعدی درست کرد کات میکنم و امیدوارم که چیز قابل پخشی درست کنه. اگه قابل پخش نبود اینو کات میکنم. خب درست کرد. چیزی درست کرد. اکتیو لایف این آیا وی گذاشته به جای آی، ولی اونم میذاشتیمش. این ریستریکشن نمیزنه که توی یوتیوب بذارمش. خیلی خوب درست کرده. کاش این پسر من بودم. خیلی قشنگ درست کرده اینو. این بدی نیست ولی این خیلی قشنگ درست کرده. نه خوبه. من این کات نمی‌کنم میذارم همینجوری چون فکر نکنم مشکلی بخوره. و دومی اصلا فکر کنم نگاه کردن نمیخواد. معلومه به صورت سورپرایز کننده‌ای بهتره. حالا من بزرگشون نمی کنم ولی به شکل سورپرایز کننده‌ای بهتره. انتظار نداشتم بتونه همچین چیزی درست کنم. نمیتونم ذره بزرگتر کنم. با توجه به نتیجه گیری های قبلی من میگفتم گند میزنه ولی خب بد نبود. بریم سراغ بعدی ببینیم چیه. من تون میرم به خاطر اینکه میخوام تایم ویدیو زیاد نشه. این گفتم یه دونه در واقع مدل 3 بعدی از یه اینترنت قطع شد. نه درسته. یه مدل 3 بعدی از یک کشتی هوایی استیمپانک درست کنه و در واقع من اینو تست نکردم. نمیدونم الانم درست میکنه یا نه. ولی یه دونه رفتم مدل 3 بعدی بهش گفتم از لباس آیرن درست کن و خب بهم ریستریکت پرایوسی داد. بهم پرایوسی ریستریکت داد و گفتش که این اصطلاحاً به خاطر قوانین کپی رایت نمیشد. به خاطر قوانین کپی رایت من نمیتونم اینو درست کنم مدل 3 بعدیشو. امیدوارم مال این کشتی رو درست کنم ضایعمون نکنه. از این کشتی هوایی است ولی بابت اون که خیلی خورد تو ذوقم چون خیلی دلم می‌خواست درست کنم. خب ساخت خیلی هم طول کشید تا بسازه ولی انصافا عجب چیزی درست کرد. جزئیات دیتیلو ببین. یعنی خیلی عجیب درست کرده. این ساده تره ولی این اصلا عجب چیزی درست کرده. خیلی خوبه. خیلی خوبه. مدل 3 بعدی خیلی قشنگی درست کرده. حالا من نمیدونم خیلی 3 بعدی بهتر از این فکر کنم میشه ساخت ولی واقعا مدل خیلی قشنگی درست کرده. و حالا بریم احتمالاً برای ناامیدی توی مدل دوم ببینیم چی درست میکنه. من ناامید نشدم ولی نه خوب درست کرد. اینو نگاه. قرار نیست این بشه این مثلا این درست کنه ولی اینو خوب درست کرد. شبیه کار دستی های بچه های مثلا 5 ابتدایی شده ولی خب خوب درست کردینم. انتظار نداشتم بتونه درست کنه ولی درست کرد. اینو سرتش نداره. یه مقدار این فکر کنم ته و سرش با هم قاطی شده. چسبای بچه مونده روش هنوز ولی خب این ولی عجب چیزیه. خب بریم برای دستور 10. ولی قبلش تا اینجای ویدیو که اومدی دستتون درد نکنه این ویدیو رو لایک کنید. بعد دیگه چنل رو سابسکرایب کنید. دیگه باید سابسکرایبی همچین پایین باشه نمیدونم کجاشه. بعد دیگه این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. ما داریم اینجا زحمت میکشیم. آره خلاصه که دستتون درد نکنه. بریم واسه بعدی. ایجاد یک طرح اولیه. یک طرح اولیه برای یک لباس با فناوری نانو. این بد نوشته. من اینو خودم نوشتم کاملشو.
create a prototype design for a new nanotech dress. این گفتم یه لباس در واقع درس، لباس واسه خانوماست، یک لباس مجلسی با طراحی نانو درست کنه. پروتوتایپ ازش، نمونه اولیه. ببینیم چی درست میکنه. تا این درست کنم که من یه ایده که تو ذهنم دارم اینه که یه روز میرسه که اینجوری مثلا لباس ها مثل فیلم بلک پنتر دقیقاً لباس همه مثلا تو دستبندی، گردنبندی، چیزی لباس ها جمع میشه، میزنی مثلا کل بدن رو میگیره. یعنی به نظرم واقعا فیلم مرد آهنی که نبود، اونجر، اینفینیتی وار و اند گیم، به علاوه بلک پنتر اینا کلا تو اون فاز مارول فیلمای آخرش که بعدش به فنا رفت اون مدلی میشه آینده. یعنی اصلا خیلی اون مثل اون جذاب میشه. خب درست کرد. بله میگه که یک لباس پروتوتایپ از نانو تکنولوژی اینجوری ممکنه باشه. چیزی که تو ذهن من بود این شکلی نبود خیلی، ولی قشنگه. این بیشتر انگار مثلا لباس یک سیم کشی شده. ببینیم دوش چی ساخت. هیچی. فکر کنم اصلا درک نکرد که نانو تکنولوژی اصلا چی هست که بخواد بتونه بدونه. چه نقشه رو ریاضی کشیده اینجا. من ترجیح میدم برم سراغ بعدی، سکوت کنم. این خیلی قشنگه. یک خالکوبی با درخت زندگی با نماد سلتیک طراحی کنید. حقیقتش من اینو خودم ننوشتم، اصلا هم نمیدونم سلتیک اصلا معنیش چیه و فقط رفتم نوشتم تتو دیزاین و اینو آورد. نمیدونم چیه ولی فکر کنم قشنگ باشه. یه عکسی داشت اونجا خیلی قشنگ بود، گفتم شاید این بتونه درست کنه. من هر وقت اسم درخت زندگی میاد یاد اگدراسیل میافتم. اینجوری وقتی مارول فهم باشه اینجوری مغزت کلا میره سراغ اینجور چیزا. خب درست کرد و طرح جالبیه. من نمیدونم سلتیک چیه ولی شاید مربوط به همون وایکینگ های چیزی باشه. خیلی طرح جذابی شده. اینم بدی نیستا ولی من اینو خیلی دوست دارم. طرح حالت مدال مانندیه، خیلی قشنگه. ببینیم این چی درست کرده. Here goes. نه تونسته یه چیزایی درست کنه. حالا نه به حرفه‌ای‌گری اون بسن مثل اون قشنگ، ولی این خیلی قشنگ تونسته درست کنه. نه تونسته درست کنه. آقا قبوله تونسته درست کنه. من خیلی عجله میکنم واسه اینکه تایم ویدیو احساس میکنم خیلی بلند شد. بریم بعدی. آها اینم خودم نوشتم کاملش رو، از هیچ جایی نگرفتم. یک پوستر رویداد برای مهمانی ورودی سال اول های هاگوارتس. سال اولی های first year inters، سال اولی های هاگوارتس به نام خانه گریفیندور طراحی کنید. آره این ترجمهش پرلی بود. این رو بریم ببینیم. ouch نوشته you are out of credits. خب متاسفانه با دالیه 2 دیگه نمیتونیم درست کنیم چون میزنه ما از کردیت خارج شدیم و کردیت دیگه نداریم. ولی بریم ببینیم اینجا چی درست میکنه دیگه. ما با دالیه 2 فعلا خداحافظی میکنیم، فقط تمرکز کنیم دالیه 3. خب درست کرد. به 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 به. حالا این که خیلی شبیه گریفیندور نیست. حالا شیرش اونقدر هم ترسناک نبود ولی خب این قشنگه. این خیلی قشنگه. من خودم پاتر هدم و دیگه یکی از دوستان عزیزم من هدیه داده. خیلی قشنگه. از اینجور چیزا هدیه بدید به دوستاتون، به پاتر هد ها مخصوصا، کلا به اونایی که به دنیای فانتزی علاقه مندن. این خیلی خوب درست کرد.
من برم و این دوتا دستور آخر رو با فقط دالعی 3 پیاده سازی کنم. طراحی بسته‌بندی یک کوکی چیپس شکلاتی با نام تجاری جدید چوکو چیپ دلایت. بایستیم ببینیم چی میزنه. خب درست کرد. به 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 به. اینور این یکی خیلی قشنگ شده. عزیزان طراح بسته‌بندی محصول، بیایید نظاره کنید. یکیشون احتمالاً اینو ببینه. چه قشنگ درست کرده. البته به پای شما هنوز نمیرسه ولی قشنگه دیگه. بیایید موافقت کنیم قشنگه. انصافاً یه چیز به عنوان یه چیز متوسط قشنگه. حالا حرفه‌ای خواستید به عزیزان طراح متخصص مراجعه کنید. و آخریش اینو من یادم رفت عوض کنم. اینجا بزنم ببینید. من اینو خواستم دوباره تست کنم، یعنی تستم بود و اینو وارد کرده دادم. طراحی جلد آلبوم برای گروه راک به نام کوین. اینو به من ریستریکت داد و گفتش که نمیتونیم واسه بزنیم. واسه همین ما میایم اینو تغییر میدیم به Thunderbolt. آره همین. چون Thunderbolt رعد و برق صاعقه. بله درست کرد و عجب چیزی درست کرد. Thunderbolt میبینید که درست نوشتنشو و خیلی عجیب هستن از این تیا استفاده کرده اینجا. اینو مثلا نتونسته خوب درست کنه. خب نگفته بودیم، خیلی خوب تعریف نکردیم. این هم خیلی قشنگه. Live and loud. عجب چیزی. Thunderbolt Live and loud. قشنگ بود. خیلی قشنگ بود. مال یه گروه راک هم هست. قشنگ اون ابهتش رو اینجا حفظ کرده. من خیلی خوشم اومد از این پوستر. دانلودش می‌کنم واسه خودم نگه دارم. بعداً ببینم. بله. خب این دستورات ما بود. اینجا کلاً واسه شما زدیم. حالا یه نکته‌ای که بخوام بگم، دال ES توی اشتراک GPT پلاسه و خب یه نکته منفی اینه که شما باید نسخه پلاس رو خریداری کنید که با $20 میتونید خریداری کنید و خب $20 به ریال نمیشه گفت چقدره چون هر روز در حال تغییره. ولی یکی از نکته‌های مثبتش اینه که اگه تونستید واقعا خریداری کنید خیلی میصرفه. یعنی کارهایی که کلا نسخه پلاس واسهتون میکنه همین دال ES، بعد دیگه بخش دیتا آنالیستیک داره، GPT-4 که دسترسی دارید، GPT-4 به براوزر دسترسی داره، به اینترنت وصل میشه و بخش پلاگین هاش هم که هست. کلا خیلی چیز خفنیه و من تقریبا میشه گفت روزانه انقدر استفاده میکنم که اون محدودیت 50 تا پیام من و 50 تا دستور من به پایان میرسه، یعنی تموم میشه و خیلی به درد بخوره. یعنی بهترین سرمایه گذاریه که من میتونم انجام بدم به صورت ماهانه، چون من خیلی تو کارام جلو میندازه. به شما هم پیشنهادش میدم. خب یه مقدار میگم قیمتش بالاست. همین دیگه. این کار ما تو این قسمت تمام شد. حالا دوباره شما برمیگردید به اون قسمت شب. خب این ویدیو هم به پایان رسید. ممنونم که با من همراه بودید و ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. ممنون میشم که اگه از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید، کانال سابسکرایب کنید و این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید. همینطور از نظراتتون حتما استفاده میکنم، پس نظراتتون رو تو بخش کامنت ها واسه من بنویسید. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.